به نام خدا. سلام، صبحان ابوالحسن زاده هستم، دانشجوی PhD بیوتکنولوژی از دانشگاه دابلین سیتی یونیورسیتی کشور ایرلند. عنوان اختراع ما تولید پروتئین نوترکیب FZD7CRD جهت مهار سلول‌های بنیادی سرطانی می باشد که اختراع حاضر در زمینه تولید گیرنده محلول FZD7 کاندید درمان سرطان در حوزه پزشکی و بیولوژی مولکولی می باشد. محتوای ارائه ما شامل Introduction, Methods, Result and Conclusion می باشد. حدود 70% از کل مرگ‌های ناشی از سرطان در کشورهای در حال توسعه اتفاق می‌افتد و بیش از 60% موارد جدید سرطان در آفریقا، آسیا، آمریکای مرکزی و جنوبی دیده می‌شود. طی دهه‌های گذشته پیشرفت در جراحی، شیمی درمانی، رادیوتراپی و روش‌های درمان جدیدتر مانند درمان‌های هدفمند مولکولی و ایمونوتراپی به میزان قابل توجهی باعث کاهش عوارض و بهبود بقا در سرطان شده است. با این وجود نتایج همچنان دور از انتظار است. یکی از مهمترین مباحث جدید در زمینه سلول‌های بنیادی سرطان CSC ها می باشد که مشابه با سلول‌های تمایز نیافته معمولی در بافت‌ها، CSC ها توانایی تمایز و بازسازی خود را دارند. با این حال CSC ها به دلیل تمایز سریع تهدید کننده هستند و باعث تشکیل و پیشرفت تومور می شوند. شواهدی موجود نشان می‌دهد که CSC ها مسئول تهاجم، عود سرطان و مقاومت در برابر روش‌های شیمی درمانی و رادیوتراپی می‌باشند. مسیر سیگنالینگ ونت نقش مهمی در تکثیر، سل استمنس، تمایز و تنظیم سلول‌های بنیادی بالغین و همچنین سلول‌های بنیادی سرطانی دارد. بیان یا فعالیت بیش از حد این مسیر باعث تمایز مجدد سلول‌های سرطانی به سلول‌های شبه بنیادی، کموسنسیتیویتی، بیان مارکرهای CSC، تومورزایی و ظرفیت خودبازسازی می شود. مسیر ونت از شبکه پیچیده ای از 10 گیرنده هومولوگ یا FZD، 3 گیرنده تیروزین کیناز ROR، PTK7، کرسپترهای LRP5 و 6 و 19 گلیکوپروتئین با عنوان لیگاندهای ونت تشکیل شده است. در تعامل بین لیگاندهای ونت و رسپتورهای FZD درجه زیاد بیگانگی وجود دارد. سیگنالینگ ونت به طور کلی به 3 مسیر مجزا تقسیم می شود: مسیر بتا کانونیکال، کاتنین TCF، مسیر پلانر سل پولاریتی و مسیر کلسیوم. سیگنالینگ ونت در بافت‌های بالغین به جز در سلول‌های بنیادی مانند استخوان، سلول‌های بنیادی خونساز، کریپت روده که در تنظیم پروسه‌های بازسازی نقش دارند خاموش است. در صورت عدم کنترل سیگنالینگ تا به جای مسیر ونت موجب تکثیر کنترل نشده سلولی و سرطانی می شود. سرطان‌های وابسته به مسیر ونت شامل سرطان‌هایی با موتاسیون در اجزای مسیر ونت و سرطان‌هایی با افزایش یا کاهش در میزان بیان اجزای مسیر ونت شامل لیگاندهای ونت و رسپتورهای FZD می باشد. خانواده گیرنده FZD از 10 عضو تشکیل شده است. هر عضو از یک دمین خارج سلولی غنی از سیستئین، دمین ترانس ممبران و یک دمین PDZ درون سلولی تشکیل شده است. دمین CRD محل اتصال گیرنده های FZD با پروتئین های ونت می باشد. مسیر سیگنالینگ گیرنده های FZD منجر به تنظیم عملکرد سلولی متعدد از جمله تکثیر، قطبیت و تمایز سلول ها در طول تکامل جنین و در بالغین می شود. افزایش بیان گیرنده FZD در سرطان ها مشاهده شده و مرتبط با بدخیمی و پیش آگاهی بد می باشد. سرکوب بیان این گیرنده ها می تواند مسیر سیگنالینگ ونت را سرکوب نماید که منجر به کاهش رشد، تهاجم، حرکت و متاستاز سلول های سرطانی می شود. در بین گیرنده های FZD7 اهمیت ویژه‌ای دارد، چرا که در بسیاری از سرطان ها افزایش بیان دارد. افزایش بیان FZD7 در بسیاری از تومورهای انسانی از جمله در کلون، پستان، کبد، ریه و بعضی از انواع لوسمی ها مانند CML
و CLL و نقش آن در تحریک تکثیر، پیشرفت تهاجم و متاستاز تومور شناسایی شده است. برای مثال افزایش بیان FZD7 در سرطان پستان تایپ TNBC نقش مهمی را در رشد سلولهای توموری و تومورزایی نشان داده است و در بافت‌های کارسینومای سلول کبدی یا همان HCC، بیماران مبتلا به هپاتیت B و همچنین در رده‌های سلولهای متعدد HCC با تحریک و مهاجرت سلولهای توموری ارتباط نشان داده است. همچنین سرکوب بیان FZD7 به دنبال استفاده از siRNA های اختصاصی با کاهش رشد و پیشرفت تومور توسط مهار مسیر سیگنالینگ ونت همراه بوده است. به علاوه این گیرنده علاوه بر حفظ ظرفیت خودبازسازی سلولهای بنیادی، بافت‌های نرمال شامل سلولهای بنیادی جنینی و کریپت‌های کلون نقش مهمی در حفظ و فعالیت سلولهای بنیادی سرطانی دارد. اهمیت این گیرنده در حفظ ویژگی‌های سلولهای بنیادی سرطانی، در ضرورت آن در ایجاد کلونزایی، بیان بالای ژن‌های استمنس، آغاز تشکیل تومور و متاستاز اثبات شده است. اخیراً نقش گیرنده FZD7 به عنوان بیومارکر توموری جمعیت بنیادی پیشساز تومور ویلمز اثبات شده است. تومور ویلمز میتواند بر اساس حساسیت یا مقاومت به آنتیبادی اختصاصی گیرنده FZD7 طبقه‌بندی شود. بر فنوتیپ حساس به FZD7 ویژگی سلولهای بنیادی سلولهای تومور ویلمز مانند تشکیل سفیر و کلونزایی به دنبال کاربرد آنتیبادی اختصاصی FZD7 مختل شد. شوماک و همکاران افزایش بیان FZD7 را در سایت پاپولیشن های رده های سلولی سرطان معده نشان دادند. این یافته ها در تایید اینکه افزایش بیان FZD7 با بقای ضعف بیماران مرتبط است می باشد. با توجه به نقش گیرنده FZD7 در افزایش تکثیر، تهاجم و متاستاز سلولهای توموری و همچنین بقای سلولهای بنیادی سرطانی، هدف قرار دادن گیرنده FZD7 در مسیر درمان سرطان اهمیت بسزایی دارد. مهار اتصال لیگاند به گیرنده موجب عدم فعالیت مسیر سیگنالینگ FZD7 و در نتیجه سرکوب بیان ژن‌های مرتبط با تکثیر، تهاجم و متاستاز می شود. به همین علت تامین خارج سلولی گیرنده های FZD7 می تواند به عنوان هدف درمانی در بسیاری از سرطان ها باشد. اثرات فرم محلول FZD7 در مهار سیگنالینگ ونت از طریق اتصال رقابتی دمین CRD به لیگاندهای ونت می باشد. بلاک دمین CRD می تواند موجب عدم افزایش لیگاندهای ونت به گیرنده FZD7 سطح سلول و مهار مسیر سیگنالینگ ونت شود. هدف از این اختراع تولید و تخلیص پروتئین نوترکیب دمین خارج سلولی گیرنده FZD7 انسانی می باشد. این پروتئین با مهار مسیر ونت می تواند از تشکیل سلولهای بنیادی سرطان، تومورزایی، تهاجم سلولهای سرطانی و عود سرطان ممانعت کند. تاکنون در مطالعات متعددی اثر سرکوب بیان گیرنده FZD7 در کاهش تکثیر و تهاجم سلولهای سرطانی مختلف پرداخته شده است. به علاوه اهمیت این گیرنده در کاهش سلولهای بنیادی سرطانی بررسی شده است. در مطالعه شاک و همکاران در سال 2011 در بررسی اثر آنتیبادی اختصاصی گیرنده FZD7 در تومورهای ویلمز، دو فنوتیپ حساس و مقاوم به آنتیبادی FZD7 شناسایی شد. اثر این آنتیبادی در سلولهای حساس با کاهش تشکیل سفیر و کلونزایی همراه بود که نشان دهنده نقش این گیرنده در فعالیت سلولهای بنیادی این سرطان دارد. در مطالعه تیواری و همکاران در سال 2016 در بررسی مسیرهای سیگنالینگ درگیر در آغاز تومور و رشد متاستازی سلولهای ملانومای مشاهده شد که افزایش بیان گیرنده FZD7 با افزایش ظرفیت متاستاز رده‌های سلولی ملانومایی مرتبط می باشد و کاهش بیان آن موجب کاهش معنیدار در متاستاز به ریه شد. همچنین آنالیز لیمیتینگ دایلوشن نشان داد که FZD7 برای شروع تومور ملانوما ضرورت دارد.
با توجه به اینکه تصور می شود متاستاز برخواسته از سلولهای بنیادی سرطانی است، می تواند توانایی این سلولها را در آغاز تومور برای ایجاد متاستاز ضروری دانست. بنابراین سیگنالینگ FZD7 می تواند یک جزء مهمی از سلولهای بنیادی سرطانی در ملانوما باشد. در مجموع با توجه به این مطالعات، نقش این گیرنده در پیشرفت و بقای سلولهای سرطانی اثبات شده است. به همین جهت اکنون گیرنده FZD7 هدف درمانی در سرطان قرار گرفته است. آنتیبادی اختصاصی گیرنده FZD7 تأثیرات مثبتی را در کاهش رشد تومور و فراوانی سلولهای بنیادی سرطانی در مطالعات حیوانی نشان داده است. اکنون در کارآزمایی بالینی در حال بررسی می باشد. علاوه بر آنتیبادی، نقش گیرنده محلول SFZD7 در مهار سیگنالینگ ونت و مهار رشد سلولهای توموری بررسی شده است. در مطالعه وی و همکاران در سال 2011 به بررسی اثرات یک گیرنده محلول SFZD7 در مهار سیگنالینگ ونت و حساس نمودن کارسینومای سلول کبدی به داکسیروبین پرداختند. SFZD7 با اتصال به لیگاند ونت 3 و در نتیجه عدم اتصال آن به گیرنده FZD7 کاهش فعالیت نسخه برداری بتا کاتنین و کاهش بیان ژن‌های هدف مسیر ونت شامل CYCLIND1 و سوروایوینگ را در رده‌های کارسینومای سلول کبدی HUB7 HEPG2 نشان داد. همچنین FZD7 میزان وایبیلیتی را در سه رده HUH7 HEPG2 HEP40 کاهش داد، اما اثر جزئی وایبیلیتی هپاتوسین های نرمال داشت. همچنین SFZD7 در ترکیب با داکسیروبین ها اثرات مهار رشد داکسیروبین ها را در سلول های HCC و در مدل های زنوگرافت های HUH7 افزایش داد. در مطالعه الیزابت و همکاران در سال 2004 به بررسی اثر بیان دمین خارجی FZD7 به عنوان یک آنتاگونیست گیرنده FZD7 در رده سلولی سرطان کلون پرداختند. برخلاف سلولهای سرطانی پرنتال که به صورت خوشه‌ای سلولهای چسبان رشد می‌کنند، سلولهای بیان کننده دمین خارجی FZD7 مورفولوژی گسترش یافته نشان دادند و به صورت تک‌لایه رشد کردند. این تغییرات با کاهش در میزان بتا کاتنین و همراه بود. در این اختراع گیرنده محلول FZD7CRD که به طور خاص دامنه خارج سلولی گیرنده FZD7 را هدف قرار می‌دهد، به روش نوترکیب تولید شده است. این گیرنده محلول قادر به اتصال رقابتی با لیگاندهای ونت است که نقش اساسی در فعال شدن مسیر ونت بتا کاتنین دارند و از اتصال این لیگاندها به گیرنده‌های سطح سلولی FZD7 جلوگیری می‌کند. این مکانیزم نشان می‌دهد منجر به مهار مؤثر سیگنال دهی ونت و در نتیجه جلوگیری از تشکیل نگهداری سلول‌های بنیادی سرطانی CSC می‌شود. از کاربردهای این اختراع می‌توان به درمان انواع سرطان از جمله سرطان سینه، سرطان دستگاه گوارش، سرطان ریه و سرطان پوست اشاره کرد. مراحل انجام شده در سنتز و تایید عملکرد پروتئین نوترکیب FZD7CRD: 1. تکثیر توالی ژنی دمین خارجی سلولی FZD7 توسط واکنش زنجیره‌ای پلیمراز و تخلیص از ژل. 2. وارد کردن قطعه FZD7 در پلاسمید تی وکتور و تولید کانستراکت PTG19 TFZD7. ترانسفورم کانستراکت PTG19 TFZD7 در باکتری ایکولی سویه 10. 4. تایید قطعه FZD7 در ناقل پلاسمیدی با روش PCR کلونی سیکوئنسینگ ریستراکشن اندونوکلاز دایجشن. 5. صاب کلونینگ توانایی نوکلئوتیدی دمین خارج سلولی FZD7 در پلاسمید بیانی PET28A+. 6.
ترانسفورم کانستراکت PET28A+ FZD7 در باکتری ایکولای. 7. الغای بیان پروتئین نوترکیب. 8. تایید بیان پروتئین با روش SDS-PAGE و وسترن بلات. 9. تخلیص پروتئین نوترکیب به کمک کروماتوگرافی میل ترکیبی توسط ستون NINTA. 10. تایید نقش مهاری پروتئین نوترکیب FZD7CRD در مهار تکثیر در رده سلول سرطان معده و کلون به روش MTT. 11. تایید نقش مهاری پروتئین نوترکیب FZD7CRD در الغای آپاپتوز در رده سلولی سرطان معده و کلون به روش آنکسین PI. نتایج حاصل از این اختراع که در شکل یک مشاهده می‌فرمایید: تأثیر غلظت مختلف FZD7CRD در مهار تکثیر رده سلولی سرطان معده AGS می باشد. تصویر دوم: تأثیر غلظت‌های مختلف FZD7CRD در مهار تکثیر رده سلول سرطان معده SW480 را مشاهده می‌فرمایید. و در شکل سوم اثر غلظت 20 میکروگرم میلی لیتر پروتئین FZD7CRD در الغای آپاپتوز رده سلول سرطانی معده AGS را مشاهده می‌فرمایید که در تصویر راست سلول تیمار شده با FZD7CRD و تصویر چپ سلول تیمار نشده را مشاهده می‌فرمایید. و در تصویر آخر اثر غلظت 20 میکروگرم بر میلی لیتر پروتئین FZD7CRD در الغای آپاپتوز رده سلولی سرطان معده SW480 را مشاهده می‌فرمایید که در تصویر راست سلول تیمار شده با FZD7CRD و تصویر چپ سلول تیمار نشده را مشاهده می‌فرمایید. و در آخر نتیجه گیری که میتوان از این اختراع به دست آورد با توجه به نقش مهم گیرنده FZD7 در پیشرفت و متاستاز تومورها، هدف قرار دادن این گیرنده میتواند به بهبود اثر بخشی درمانهای ضد سرطان و کاهش احتمال عود و مقاومت دارویی کمک کند. این نوآوری میتواند به توسعه درمانهای هدفمند و کاهش عوارض جانبی مرتبط با درمانهای سرطان کمک کند و میتواند به عنوان یک کاندیدای امیدوار کننده در زمینه درمان سرطان مورد توجه قرار گیرد.